مثل همیشه من پشت فرمونم و در حال مسافرتیم. ولی خب الان داریم از مسافرت برمیگردیم. ما الان توی سوئد توی استکهلم و داریم میریم به سمت برلین. تا برلین 4 بار بعد ماشین رو شارژ کنیم و دقیقاً 1047 کیلومتر رانندگی کنیم. الان هم ساعت تقریباً 4 عصره. واسه همین امشب تصمیم گرفتیم که یه جا وسطای سوئد یه کلبه جنگلی با شوفینه هم داشته باشه. ترکیب شوفاژ و شومینه. آفرین. ترکیب شوفاژ و شومینه رو من میگم شوفینه. خیلی هم خفن تره. تمام شد رفت. نیست. اختراع خودمه. ماما میگم ماما سیتا. ببین من اگه ایران بودم یه شومینه درست می‌کردم. من اسمش رو می‌ذاشتم شوفینه. شومینه شوفینه. یارو میرفت میگه آقا 2 تا شومینه شوفینه به ما بده. خیلی خفن میشه واقعا. ببین تا الان تو کلبه چوبی زندگی کردی یا اصلا بودی تو کلبه چوبی؟ ایران آره. جدی؟ تو کجا ایران؟ تو شمال؟ ایول من نبودم. پس برات تجربه جدید نیست. ولی برای من تجربه کاملا جدیده. فقط ببین حواسمون باشه کلبه رو آتیش نزنیم. حواسمون به شوفینه باشه. حواسمون بعد شوفینه رو من بعد درجهشو تنظیم کنم. من باید این داستان رو کنترل کنم. چجوری درجه شوفینه رو تنظیم می‌کنی؟ آب و اینا نه آب که نمیریزم چوبشو کم میکنم. تمام شد رفت. بچه‌ها هوام خیلی سرده اینجا الان. خودتون ببینید آقا منفی 5 درجه است و همه جا یخ زده. ببینید دیشب برف اومده بود و از بس هوا سرده دیگه اون برفا همه تبدیل شدن به یخ. بچه‌ها برف واگن منم یخ با اینکه آب داره ولی ببینید اصلا آب نمیده. آبش یخ. و به غیر از اون لاستیکای ماشین من لاستیکای تابستونه است. یعنی به محض اینکه بریم روی برف یا روی یخ ماشین کاملا سر میخوره و کنترلش از دست ما خارج میشه. خدایا ما رو سالم برسون. آمین. ای جانم ابرا رو ببینید اینا شفقای قطبی نیستن ولی خیلی شبیه‌ان. بعد یکی از خوبیای سوئد اینه که توی زمستون هم آسمون خیلی روشنه. این خیلی خوبه. ولی بعدش هم اینه که سرده و خیلی زود تاریک میشه. ساعت 4:08 عصر. فکر کنم شب ولی اینجوری نیست. شب کاملا تاریک میشه. آسمون دوست داره روشن باشه. آره. اون قسمت هم روشن‌تره. ولی خورشید نیستش. خورشید پشتش. آره میگه کجای خورشید. بعد این نکته بهتون بگم بچه‌ها. ولاگ پاریس دیروز منتشر شد. شما ولاگ پاریس رو دیدید؟ بعد خیلی کامنت گذاشتن وای دهنت سرویس شد فلان و امان. بعد نمیدونن در حینی که ولاگ پاریس داره پخش میشه من یه جای دیگه در حال ضبط یه ولاگ دیگه. الانم 1047 کیلومتر از خونه دورم از استکهلم تا برلین. ولی خب تونستیم 4 تا ویدیوی خیلی خیلی خفن بگیریم. بچه‌ها ما با 1% شارژ رسیدیم به اسکو شارژ. یه تسلا مدل ایکس هم جلومونه. من دارم میترکم. من الان برم دستشویی این شارژ میشه 100 حالا نگاه کن. دارم میترکم. آره دیگه خالی میشه زایات خالی بشه شارژم پر میشه دیگه. نکن جانم چیزی میخوای برات بگیرم کافی چیزی؟ من باید پیاده شم میذاره این باسنم فرم خودشو بگیره. بچه‌ها مثل خمیر له شده است. یعنی تو یه جا بیاد بیرون اوکی میشه. ما هم میریم منم دستشویی. اوکی منم دستشویی شدید دارم لتس گو. آقا دستگاه اتومات ذرت تو الان ندیده بودم خدا رو شکر الان دیدم. پول میندازی بهت ذرت میده. what the fuck. ما قدیما بابت این کار ذرتی میذاشتیم تو قابلمه میذاشتیم رو چراغ همش هم میسوخت. بچه‌ها ما رفتیم اینجا یه دونه کافی خریدیم ولی تو راه برگشت شد آیس کافه. یعنی اینقدر هوا اینجا سرده. ای جانم واقعا ماشین چه نعمتیه. خب آقا ماشینم 64% شارژ شد فکر کنم توی تقریبا 25 دقیقه و این مسیری که ما می‌خوایم بریم دقیقاً اینجاست. ما امشب اینجا میمونیم. ببینید توی مسیر پر از ایستگاه سوپرچارجر تسلاست. من گفتم که اینجا یه بار ماشین رو شارژ کنیم و تا برسیم اینجا شارژ ماشین میرسه به 26% و هر چقدر شارژ ماشین کمتر باشه بزنیمش توی شارژ خیلی سریعتر شارژ میشه و بهتره. واسه همین الان اصلا نیازی نیست تا 100% شارژ کنید. نگاه کنید این کلیق ماشین برقی اینه دیگه. ایول آقا آرمانم از توی شارژ ماشین رو در آورد و بریم برای ایست شارژ بعدی. 1 ساعت و ربع توی راهیم 123 کیلومتر میریم و با 28% میرسیم اینجا ماشین رو شارژ میکنیم و بعد تقریبا 1 ساعت دیگه میریم و میرسیم به خونه‌ای که کرایه کردیم. خب آقا ما به این مشکل برخوردیم. من یه آهن داشتم که میذاشتم روی فرمون و یه جورایی اتوپایلوت رو گول میزدم و دیگه نیازی نبود هی فرمون رو تکون بدم. بعد این آهن رو باش در اومده بود. بعد من آهن رو که زدم تو جا یعنی در حین رانندگی سریع کارو انجام دادم به این دقت نکردم که قطب درستش رو بزنم و الان آقا ما به این مشکلی برخوردیم و یکیشون رو در آوردیم که برعکس کنیم قطبش اوکیشه ولی این آهن رو دومی هر کاری میکنیم در نمیاد. بچا اندازش این قدره که داخل اینه ولی هر کاری که میکنیم در نمیاد و اینو ما باید تعمیرش بکنیم که بعد
بیاریم بذاریم روی فرمون و سیستم اتوپایلوت گول بزنه. اگه این کارو نتونیم بکنیم کافیای بیشتری نیاز داریم. آره به کافیای بیشتری نیاز داریم. من بعد دستم رو فرمون باشه، فرمون رو تکون بدم. ما همینجوری هم مثلا اومدیم سوئد، خیلی خفن بود. من داشتم تو آمازون جنس مز برای ویدیوات سفارش میدادم، بعد ماشین برای خودش میره. ماموریت با موفقیت انجام شد. این سرجم 4 تا آنروا داره. پایینش همونجوری که میبینید وصل نیست چون که دو تا قطبای آنروا قطبای مخالفن و نمیتونن دیگه رو جذب کنن، ولی بالاش نصبه و همین کافیه. همین باعث میشه که آنروا فعلا روی فرمون بمونه و منم راحت برای خودم استراحت کنم و ماشین رانندگی کنه. خب آقا ما بالاخره رسیدیم به ایستگاه شارژ بعدی تسلا و زمین کاملا یخ زده. بهترین تایم برای دریفته. آرمان یه دریفت سوسکی بریم. لحظه اینو بگی جان من. آجی ماشین میره میبینی؟ ببین انگار داری اسکی سواری میکنی. ببین و خوبیش هم اینه که لاستیکای چاسبی نمیبینم. خیلی خفنه. نخور به این ماشین نخور. خدا رو شکر نخور. ببین ترمز هم که میگیرم کار نمیکنه اولیش. اگه با سرعت 30 تومن ترمز بزنم ماشین حداقل 15 متر میره جلو بعد وای میسه، ولی حالت معمولی مثلا برای 2 متر اینا وای میسه و این خیلی بده. آقا ساعت 9:30 شب شد و تقریبا 12 کیلومتر دیگه ما میرسیم، ولی الان اومدیم توی خیابون جنگلی. همونجوری که شما دارید میبینید سمت راست و چپ جنگله و تو دوربین هوا خیلی روشن به نظر میرسه، ولی توی واقعیت هوا اینقدر روشن نیست. نمیدونم چرا. و خیلی بعد حواسمون باشه که یه حیوانی چیزی نیاد وسط خیابون، چون که اینجا پر از آهو و گراز و حیوانه، گرگ هم حتی هست. امکانش خیلی است که یه حیوانی مثلا و یهو بیاد وسط خیابون. و کلی هم ما جنازه حیوان اینجا دیدیم، حتی جنازه خرگوش هم پایین‌تر بود. وای پایین اون جنگل و اولیش ببین حسار داره، هیچ چی نداره و تاریک جنگلش. ببینید جان من خرگوشه چیه؟ خرگوشه. مسابقه بده باش برو. برو. ای تو تر میدونی. فولش کردم. جانم. برو دیگه. چرا تو خیابون میدوه؟ برو چپ دیگه. بزنم لیت میکنم. برو. ماشاءالله. این خیلی خنگه. نوش وایسا. اینا نشست. خسته شد. بذار استراحت کنه بچه. بعد بهش کم انرژی بدم تا بره. اوکی. برو خونتون. خدا حافظ. فعلا خدا حافظ. ببینید بچه‌ها منظور من این بود خیلی باید حواستون باشه که حیوان چیزی رو اینجا له نکنید. یعنی واقعا یه جایی اومدیم ببین خونه‌مون بغل یه دریاچه است، بعد یه جاییه که صاحبخونه من پیام داد گفت ببین اگه آدرس رو بزنید توی گوگل مپ بهت نشون نمیده، یعنی آدرس زبونی بهم گفت. اینا نریم بکشنمون قاتل زنجیری باشه. نه ولی همینجوری که مثلا تو داری این حرفو میزنی نیاد ما رو بکشه. یورم همین که دیگه گوزنه جونا. چرا خوب بس بیا نگاه کن بگیر دوید رفت میبینیش؟ آهوه گوز نیست آهوه. بچه آهو. آقا من نمیدونم شما دیدید یا نه یا اینکه اصلا دوربین تونست بگیرتش، ولی یه دونه بچه آهون بغل بود همونجا داشت نگاهمون میکرد. دمای هوا خودتون ببینید -9 درجه. -9 درجه. من تا حالا این دما رو ندیده بودم. میدونی فریزر یخچال چنده؟ فکر کنم فریزر خونه ما -5. نه -2. -20. نه فکر کنم 20. -2. نمیدونم من یادم نیست. آقا ما بالاخره رسیدیم. آقا یارو هم داره میاد کلید به ما بده. وای خدا رو شکر آقا از چه جنگلی رد کردیم. حالا بریم که خونه چجوریه. آقا ما ماشین رو دقیقاً همینجا پارک کردیم، یعنی دقیقاً روبروی اتاقمون. بعد ببین چقدر اینجا خاطر در باز گذاشتم. ببخشید پیتزا سفارش ندادم. سفارش نداده بودی؟ البته من خیلی فارسی کلی بلد نیستم، ولی خب در خدمت. یا بچه‌ها یه خونه کرایه کرده تو سوئد یه روز پاس برداشته. بفرمایید تو دم. آقا این خونه اصلی است خب و ما این قسمت رو کرایه کردیم. البته این دو تا نه فقط این اتاق ما کرایه کردیم و خیلی خفنه. داخلش رو ببین. آقا ما خونه‌تون رو میشه به ما نشون بدید؟ خونه خودتون این حرفا چیه؟ خواهش میکنم. خب این چی الان؟ این بته. ما خب میدونی که فارسی ضعیفه. این کتابا همه رو خوندی نه؟ اینا همش آره تو آکسفورد که بودم. اینا همش آکسفورد کجا؟ آکسفورد ایران. جنگ جهانی بچه‌ها یادش بخیر آموزشی که بودیم موقع سرباز که بودیم. بعد اینا هم فکر کنم عکس یه کلیسایی که این نزدیکه. ما خونه رو اینجوری درست کنیم ولی خود دیگه این شد. ماسینا کم آوردی. آره مثلا این بالا رو نداره این خونه دیگه. ماسینا جنگ جهانی زدن اینو ترکوندن. تنها چیزی که اینجا کم داره میدونی چیه؟ شوفینه نداره. سورپرایز شدی؟ میدونی دیگه چی کم داره؟ چوب کم داره. کلبه چوبی نیست. گیرم نیومد. یه کلبه چوبی بچه من پیدا کردم. ولی اونجا رو نتونستیم بگیریم. دلیلش این بود که فقط توالت داشت، حمام نداشت، برق هم نداشت. بعد یارو میگفت پتو زیاد بیارید. بخاری هم نداریم. میگه هیچی نداریم. خودمون میریم تو جنگل کمپ میکنیم. شب 60 یورو هم میخواست. فکر کنم گفتن من نوشتم گفتم وی آر ایرانی. You cannot انداختن. You cannot take. آفرین. انداختن. You cannot take. آرمان چراغ میدونی برای چی؟
نه ما که اصلا قلیون نمیکشیم. نه بابا بچه‌ها هیچ وقت قلیون نکشید. من که اصلا من قلیون چی هستم؟ قلیون هموناست که قورقور میکنه دیگه. قورباغه قلیون قورباغه است. آره قورباغه. من که اطلاعی ندارم واسه همین گفتم. ما در جانتا هم داریم بدون من که اطلاعی ندارم. آقا بعد از یه روز طولانی بریم و چایمون رو بزنیم به بدن. میسیز بزن به بدن. ببینم این ورشا. خدا قسم مخصوصا اینو برداشتم. جانو نشون بده. ببین دیگه زود شده دیگه بزنم بدن. و بعدش بریم برای آتیش و سیب زمینی بریزیم توی آتیش و کنسرو. سیب زمینی کنسرو بخوریم. صبح قراره جنگ بشه. برو از لوبیا سروانیستش میکنه. یه بعدی شما داریم ببینید چیه؟ تخت 2 نفره است. تو جنگل کم خوابیدی تو بغلم. راست میگه اینا. بچه‌ها من تو بغل رفیقام زیاد خوابیدم. ولی آقا به خدا من منظوری نداشتم. ولی نه خداییش یه بارم بغل پوریا خوابیدم. حاجی رفیق بغل رفیق میتونه بخوابه. آره بابا همه چیز که شما نباید مثبت 18 فکر کنید. چای رو بخوریم بریم. خب آقا این خونه اصلیه است که کسی که اینجا رو کرایه میده خودش تو این خونه زندگی میکنه، ولی اینجا مثلا حیاتشه و ما از تمام این حیات و چه میدونم این بالکن اینجا میتونیم استفاده کنیم. هیزومای خشک آماده برای درست کردن آتیش. عجب خونه با صفایی. اینجا بچه‌ها برف نیومده، بارون هم نیومده. یه ذره چمن خیس بوده به خاطر رطوبت هوا، ولی چون که هوا منفی 9 درجه است کاملا یخ زده. فکر کنم اولین باریه که من یه هوای سرد اینجوری رو دارم میبینم، ولی خدا رو شکر باد نمیاد و همین باعث میشه که زیاد سردمون نشه. ببین یارو اینجا عجب چیزی ساخته. این واقعا دمش گرم. این خود دریاچه است که یخ زده. نه این طبیعته. اوه پام لیز خورد. الان روش وایسادم. وایسا نگاه کن. اینجا دیگه میشکنه. بذار فشار بیارم. بشکن دیگه. بخونه. شکست. میدونستم. همین کرم واسن داشتم میدونستم الان میشکنه. وای پشت. اینجا رو خودش ساخته آرمان. آره آبارم خودش آورده با تشت اینجوری ریخته. نه واقعا این لب درچه خونه ساخته. خب بعد اینجا رو خودش ساخته. اصلا معلومه سنگ آورده و ماست و اونجور چیزا. ولی اون قسمت یخ نزده می‌بینی؟ آره اونجا یخ نزده. نمیدونم تو ویدیو معلومه یا نه. شاید اینجا قشنگه. بچه‌ها ما هم کامله. این یه هواپیما داره رد میشه می‌بینیش؟ فکر کنم چیزه شاب سر. هواپیما داره رد میشه. یه چیزی من بهتون نشون بدم. ما الان تو قسمت جنوبی سوئد هستیم، ولی معمولا از اینجا هم امکانش هست که شما یه ذره شفق قطبی رو ببینید، ولی این ماه دهن سرویس نمیذاره که ببینیم. و شفق‌های قطبی دقیقاً از اون سمت میزنن بیرون، ولی خب متاسفانه الان معلوم نیستن به خاطر ماه. یعنی اگه این ماه نبود صاحب اینجا بهمون گفتش که امکانش خیلی زیاد بود که شما شفق قطبی رو ببینید. ببین آرمان همه چی آماده است. ببین من این چوبا رو برات چیدم اینجوری. من یه چوب اینجا آماده کردم که باید سعی کنم با چاقوم یه ذره اینو کوچیکش کنم که بتونم اول اینو روشن کنیم بعد بریم سراغ تنهایی بزرگ. ببین چوباش از بس خشکن که راحت میشکنن. آرمان برو ببینم چیکار می‌کنی. آقا ولی چه آرامشی داره اینجا. ما لب یه دریاچه نشستیم که یخ زده. بالا سر اون توی زمستون داریم برای خودمون هیزم پرت می‌کنیم، آتیش درست می‌کنیم. ساعت 11:30 شب الان. چه حالی میده جای همتون خالی. من از وقتی که چالش انسان در مقابل طبیعت اینجا گرفتم، نمیدونم یکی از هدفهام این شده که یه خونه اینجوری توی سوئد بگیرم و بیام اینجا زندگی کنم. ولی خب از یه طرفم اگه از برلین برم احساس می‌کنم کانتنت‌های کمتری میتونم براتون بسازم. یعنی اگه من اینجا تو طبیعت بخوام براتون زندگی کنم، بیشتر کانتنت‌ها مربوط به طبیعت و جنگل و اینجور چیزا میشه. نمیدونم نظر شما چیه؟ نظرتون این کارو انجام بدم؟ مثلا از برلین بیام بیرون و توی سوئد توی طبیعت زندگی کنم؟ به مادی آتیش‌سا. میخوام من بدون مادی آتیش‌سا برات روشنش کنم. اگه روشن کردی همین حالا جفا میرم تو یا. تمام. خدا وکیلی قسم خوردی. نه. آقا نامردی کردی. من میتونم. اگه چوب گنده بود نمیتونی. همه رو من اینجوری میکردم. خب چخماقم یوری با چخماقم برات اوکی میکردم. وای چه حرارتی. آتیشم برپا شد. ولی همین الان خاموش شد. بذار یه دقیقه بگذره. آقا من این پای دوربین رو تقریبا میشه گفت 15 دقیقه است از ماشین آوردم بیرون و خودتون ببینید شروع کرده به یخ زدن. من نمیدونم چون خیسم نبود چرا باید یخ بزنم. آپدیت جدید. ما سیب زمینی ها رو گذاشتیم روی آتیش. همه سیب زمینی ها پختن، خوشمزه و خوشگل. ولی حدس بزنید چه اتفاقی افتاده. دستتو ببینم.
شام خاطر انگیزی شد. خودته همش تقصیر خودته. من این کنسرو گذاشتم این گوشه، بعد بارمان 3 بار بهش گفتم آرمان بازش بکنیم قبل از اینکه بذاریم، گفتی نه نمیخوام. بعد بچه‌ها اینو گذاشتم کنار چون داشت یه ذره باد میکرد. بعد متاسفانه ترکی کل زندگیمون رو فنا داد. منم نمیدونم اینجا هم فکر کنم ریخت و سوختم، اصلا ابروم سوخت، کفش و شلوار و تمام زندگی من سرویس شد. بعد آرمان انگار حمام کرده بود. چیکار کنیم؟ بعد بریم صندلی و هر چی که اینجا کثیف کردیم همه رو بشوریم. این خیلی بده. ما اینجا رو کرایه کردیم. حالا یوتیوب ندی بزنم. نه حواسم هست. بعد مهران ببین انگشتش انداخت، من اینجوری بودم. داشت میدید تو صورتم. یه لحظه نگاه کردیم من 3 ثانیه 2 ثانیه زیاد طول نکشید. نگاه کردیم به هم دیگه. تو اون لحظه هم لایو بودیم. نمیدونم اگه بچه‌ها لایو رو ضبط کردن تو اینستاگرام که برامون میفرستن. خب ببین به نظرت پخته؟ من یه تست بزنم. اوه مهران لوبیاست. امشب جنگ‌های صلیبی. استراتژیک. 2 نفر از برلین اومدن اینجا کنسرت بذارن. کنسرت بخوریم کنسرت بزنیم. آفرین. بریم چجوریه؟ نون نوشابه رو بیار. نه نون داریم، نه نوشابه رو داریم، نون نداریم. گرم نشده ولی خیلی خوشمزه است. حال کردم. کنسرو اینا که معمولا خوشمزه نیستن ولی فکر کنم چون رو آتیشه و جمع خفنیه غذام طعمش خوب میشه به نظرم. اوف بچه‌ها غذای آتیشی. مهران تو هویجش و سوسیسش فقط بخور. نه دیگه میخوام تو اگه بمبی چیزی زدی بتونم جواب بدم. آقا به عجب غذایی. آقا من نصف بیشترشو خوردم. سیر شدم. آرمان خودت آماده کن فقط. ببین تا صبح خمپاره. ای 3-4 تا دونه من خوردم. خشاب پره، نگران نباش. من خشاب اضاف دارم آجی. بچه‌ها اینم از وضعیت دوربین بعد از تقریبا 1 ساعت فیلم برداری توی دمای -9 درجه. حالی خودم هم یخ زدم. بچه‌ها یه حموم آب گرم خیلی مشتی گرفتیم. آقا ما اصلا انگار جوون شدیم، 18 سالشه. بچه‌ها ما هم خیلی خستمونه. واقعا چه حسی میدادن میره پای آتیش اشغال میکنه بعد میاد حمام. شب شما هم بخیر. البته شما که شبتون بخیر که نمیتونم بگم، شما برای شما چند ثانیه شب بگذره ولی فردا صبح میبینمتون. بای بای. بوس به کلتون. صبحتون بخیر. آقا ما همین الان از خواب بلند شدیم ساعت 12 ظهر. من تو زندگیم تا اینقدر خوب نخوابیده بودم. حالا آرمانو که نمیدونم. بریم صبحونه‌مون رو بزنیم. بچه‌ها صبحونه ما همیشه لاکچریه. ما 2 لایه پنیر رو با یه تیکه نون میخوریم. قبلا که مثلا وزنمون ذره بد بود برعکس بود، مثلا نصف لایه پنیر رو با 2 تا نون میخوردیم. الان دیگه زندگیمون لاکچری شده، خدایا شکرت. و بعدش بریم تو حیاط رو ببینیم. آقا وضعیت ماشین رو ببینید، کاملا یخ زده. حالا بجز این قسمتی که آفتاب داره میزنه اینجا یه ذره یخاش آب شده ولی هوای سرد چه این کاری میکنه با ماشین دیگه. بعد من این چراغو باید تمیز کنم چون که موتورش برقی گرم نمیشه این جلو و اگه اینو تمیز نکنم اصلا یخش از بین نمیره. با دستم نمیاد این کارو. این ور چرا فرش پهنه نمیفهمم. اینجا مثل اینکه اون کسی که اینجا رو ما کرایه داده بازم کلی خرت و پرت داره و زیر این یه فرش قرمز پهنه که نمیدونم برای چی. درش سرویس این فرش نیست، انرژیشو از خورشید میگیره. دمش گرم. با اینکه اینجا خورشید کم میتابه ولی عجب ایده ایه. و آقا اینم از خونه خودشه که خیلی قشنگه. البته خونه که نه دیگه ویلاس لامصب لب آبه و خیلی قشنگه ویلای خودش. مدرن هم هست، خیلی خوبه. فرض کن مثلا این ویلاتون باشه بعد بیاید بیرون اینجا برای خودتون کباب کنید، یه ویوی اینجوری داشته باشید. اصلا آدم دیگه چی میخواد؟ مثلا من اگه باشم مثلا دیگه پیر نمیشم. خیلی خفنم. برای من یه همچین چیزی مثل یک رویا میمونه که یه روزم به واقعیت تبدیلش میکنم. بهتون قول میدم. امیدوارم که رویای شما همشون به زودی به واقعیت تبدیل بشن. اینجام جاییه که ما دیشب کباب کردیم. ما دیشب دقیقاً لب اون آب نشسته بودیم. بچا آب این دریاچه کاملا یخ زده. دیشب من روش وای میستادم ترک برمی داشت. الانم ترک براش. ولی حتر یخش خیلی بیشتر از دیشبه. نمیدونم درست فکر کنم اینجا درست معلوم باشه. میبینید این تیکه بالایی یخه و اون پایین تیکه پایینشه. حتر یخش تقریبا این قدر باید شده باشه. چه صدایی میده. من عاشق صدای شکستن یخ دریاچه‌ام. الان اگه بخوام برم روی یخ ریسکش خیلی زیاده ولی مطمئنم تا چند هفته دیگه که هوا خیلی از این سردتر میشه اصلا قشنگ آدم تا اون وسطای دریاچه میتونه بره. فکر کنم کل دریاچه یخ میزنه.
ما الان داریم برمیگردیم به سمت دانمارک، از دانمارک با کشتی دوباره برگردیم به سمت آلمان برلین. و الان توی راهمون از این خونه که ما داشتیم اومدیم به سمت این خیابون، یعنی این مسیر این قدری، ما دو تا شکارچی دیدیم که متأسفانه دوربین من روشن نبود، ولی خب دوربین ماشین ویدیوشون رو گرفتن و کنار خیابون کمپ کرده بودن که حیوان چیزی رد بشه اینا بتونن شکارش کنن. بعد با همه‌شون هم سلام کردیم اینجوری. دلیل اینکه مسافرت ما اینقدر طولانی شد این بود که من دارم یه سری ویدیو میگیرم که توی پایتخت کشورها با 50 یورو اونجا سر میکنم و پارت اولش رو تو پاریس گرفتیم، عافیت باشه. پارت دومش رو توی برلین، پارت سومش رو توی این مسافرت توی کوپنهاگن گرفتیم و پارت چهارمش رو دیروز توی استکهلم. و الان تمام این ولاگی که شما دارید میبینید، تمام این اتفاقی که افتاده، مسیر بازگشت ما از سر یه ویدیو تا اینجاست. و چیز خاصی دیگه نبود که بهتون دوباره شکارچی می‌بینید بالا وایساده کمپ کرده. سلام، چکرم. نمیدونم معلوم شد یا نه ولی بالا کمپ کرده بود در If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you know. Life could be a dream, sweetheart. Life could be a dream. In a ding dong, plans would come true. In a ding dong, my whole life. وای بچه‌ها نمیدونید چه اتفاقی افتاد. ما همین الان وارد خیابون اصلی شدیم، یعنی وارد خیابون شدیم. بعد من اتوپایلوت رو زدم، بعد به محض که اتوپایلوت رو زدم رفتم گوشیمو بردارم، یعنی در حد 2 ثانیه حواسم نبود. بعد نگو اتوپایلوت واسه اینکه این بغل خیلی سفیده، اون بلوار وسطا نمیدونم یه حالت توریه چی این وسط، اینو تشخیص نداد و داشت ماشین رو میبرد سمت این بلوار وسطه. بعد من متوجه شدم، فرمونو گرفتم دادم راست، خیابون سر بود. بعد ماشین هی لیس خورد، بعد هی اینجوری داشت بازی می‌کرد، یعنی به زور کنترلش کردم. این 4-5 بار من فرمان راست و چپ می‌کردم تا اوکی بشه و خدا رو شکر ماشین چپ نکنه. ولی بازم با اینکه اتوپایلوت تسلا، یعنی بعد از میشه گفت ماها دوباره اشتباه کرد، تا حالا چنین اتفاقی نیفتاده بود، فکر کنم به خاطر شرایط بد اینجاست. ولی بازم اگه یه ماشین بدون استاندارد دیگه بود 100% چپ می‌کرد، مخصوصا تو این هوا. خیلی بد این ور اون ور شد، جوری که ما اینجوری می‌شدیم. خدا دمت گرم که به خیر گذشت. تا اتفاقات بعدی فعلا خداحافظ. هوا داره کم کم تاریک میشه و الان تازه وقت نهار ماست. اونم کجا؟ توی مکسی که فقط توی سوئد گیر میاد و کیفیت غذاش عالیه. بریم. من که رژیمم آرمان. انقدر مکس داخل آلمان نیستی، گفتیم تو آخرای سوئدی مثلا بخوریم دیگه گیرمون نمیاد. الان دقیقاً آخر سوئدی ویسکا، بعدی توی دانمارک. فکر کنم دفعه بعدی که بیام اینجا سال دیگه باشه. هر چی می‌خوای بردار. انقدر خوبه من نمیدونم. برو انتخاب زیاد، همش همبرگر دیگه، 2 تا نونه، یه گوشت وسطشه با یه ذره سس. همش همینه. تفاوتش اینه این گوشتش فرق داره. تمام شد رفت. به آقا خیلی خوبه. بزن نوش جونه. گوشت بشه به بدنت. ما غذامونو بزنیم و بعدش بریم برای ادامه مسیر. فکر کنم یه 4 ساعت دیگه بعد تو راه باشیم. نه بیشتر، با شارژ ماشین 5 ساعت تقریبا. از اون چیزی که فکرش رو می‌کردم خیلی بیشتر طول کشید. با دستشویی تو 6 ساعت. دقیقاً. بچه‌ها ما غذای توی راهمون هم گرفتیم. دیگه وارد آلمان شدیم. بازم بتونیم غذا سعودی بخریم چون تو آلمان تو اتوباناشون فقط مکدونالدز هست و چیزای دیگه نیست. و لتس گو بریم آلمان. سفر تموم بشه. خسته شدیم. بچه یه آپدیت جدید، ساعت الان 8:30 شبه و ما بالاخره رسیدیم به این کشتی که ما رو قرار از دانمارک ببره به سمت آلمان. شما ما از هستی مکس گرفته بودیم. آلمان این همبرگر تو اینا نه سالاد من، ببینیم که چه جوریه. به عجب سالاد خفنه. و آقا من مسواک و خرم دندونم آوردم چون که خیلی دیر وقت میرسم برلین. گفتم همینجا توی کشتی ما 2 ساعت وقت داریم برای اینکه غذا خورم بتونم دندونامم تمیز کنم. فکر کنم ساعت 12:30 شب میرسیم برلین چون که این کشتی الان 2 ساعت تو راهه. بعد از اینکه کشتی رسید توی آلمان بعدش هم بعد تقریبا 3 ساعت رانندگی کنم. 12:30 1 1:30 شب میرسم خونه.